درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با 4مین برنامه از مجموعه آیین مهر با هومر آبرامیان. میریم پیش پدر هومر تا تو قسمت گذشته راجع به زوربانیست و اینکه اصلا آیین‌های پیشین از آیین مهر چی بود صحبت کردن، خیلی گسترده از شاهنامه و این طرف اون طرف خیلی استفاده کردیم. میریم پیش پدر هومر تا ادامه داستان رو بشنویم از زبان ایشون. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین گرامی و با درود و آفرین بر آزاد زنان و بزرگمردان ایرانی که راه رهایی میهن داغ دیده را تنها از گذرگاه فرهنگ و دانش می‌دانند، نه از راه زنده‌بادها و مرده‌بادهای خانمانسوز. ما با این گونه آرنگ‌ها به هیچ کجا نخواهیم رسید، ولی با روی کرده به فرهنگ ایرانی و اینکه خودمان را به این فرهنگ بیاراییم، بیگمان شاید اندکی دیرتر ولی به خوان پیروزی خواهیم رسید. حتما. و با درود و آفرین بر جوانان دانش پژوه ایرانی که پشت به خرافه بابری ها و یاوه پردازی های آخوندهای خردسوز و روی به شاهنامه و فرهنگ ایران دارند. امیدوارم که این رویکرد جوانان به شاهنامه و دیگر بنمایه های فرهنگ ایرانی، به ویژه اوستا و شاهنامه، این دو با هم که من میبینم در برخی از کامنت ها یک پدیده است نوآورد که امیدوارم هر روز دامنه گسترده تر پیدا کند. یکی از گرامی ترین فروزه های بجامانده از آیین مهری، همان گونه که در نشست پیشین هم به آن اشاره داشتیم، پیمانداری است. در نشان دادن ارجمندی و گرانمایگی این فروزه در هستی شناسی ایرانی، فرمان اهورامزدا به زرتشت را در مهریشت خواندیم. یک بار دیگر میخوانیم که فرمود: ای سپیدمان، اهورامزدا به زرتشت میگوید، ای سپیدمان، مهر دروج گناهکار سراسر کشور را ویران میکند. یعنی کسی که پیمان میشکند، با این پیمان شکنی سراسر کشور را ویران میکند. شما نگاه کنید فراخی دامنه پیمان شکنی از دیدگاه ایرانی را. او همچون 100 تن آلوده به گناه کشنده اشون است. یعنی کسی که پیمان میشکند گناهش برابر کشتن 100 آدم راستکار و بهینه است. ای سپیدمان، ای زرتشت، مبادا که پیمان بشکنی، نه آن پیمان که با یک دروند بسته ای و نه آن پیمان که با یک اشون بسته ای. چه پیمان با هر دو درست است، خواه دروند خواه اشون. دروند ناراستکار و اشون پیرو راستی. ای تواناتر، به پایداری پیمانی که بسته شد ما را کامیابی بخش. آنچه را که از تو خواستاریم به ما ارزانی بدار. توانگری، زور، پیروزی، خرمی، بهروزی، دادگری، نیکنامی، آسایش روان، توان شناخت، دانش مینوی، پیروزی اهورا آفریده، برتری پیروزمندی که از آن بهترین عشه باشد و دریافت منصره، تا ما دلیر و تازه روی و شادکام و خرم بر همه همستاران پیروز کرد. در اینجا یک گزاری بود، برمیگردم یک بار دیگر به آن. دریافت منصره. دریافت منصره یعنی سخن خداوندی، پیام خداوندی. دریافت این پیام خداوندی، ما اگر این رو در بیابیم، اونگاه دلیر و تازه روی و شاد و خرم خواهیم. چگونه میتوان دریافت؟ اصلا چیست این سخن خداوندی، این پیام خداوندی چیست؟ من بارها این را گفتم، این هنجار آفرینش است. خدا که سخن نمیگوید، خدا سخن را گفته است. خدا سخن خود را در رویش و بالش گیاهان گفته است، در زایش و بالش و میرش همه زیستمندان سخن گفته است. ما که اگر گوشی باشیم برای دهان خوشبوی خدا، با نگاهی به پیرامون خود می توانیم دریابیم این پیام خداوندی را.
این هنجار هستی، این سامان آفرینش، این ریتم کیهانی را دریابیم. این می شود همون عشا، هنجار هستی. و پیرو راستی کسی است که این عشا را هنگامی که شناخت از راه خرد و اندیشه، همون سخنی است که فردوسی میگوید: توانا بود آنکه دانا بود. از کدام دانایی سخن میگوید؟ باید از خود بپرسیم کدام دانایی؟ دانایی بر چی؟ دانش پزشکی، دانش مهندسی، دانش کیهانشناسی، دانش باستانشناسی؟ از کدام یک از این دانش ها سخن میگوید فردوسی؟ یک دانش، دانش شناخت هنجار آفرینش. این آن مادر همه دانش هاست. این است آن سخن خداوندی و دریافت منثره، دریافت پیام خداوندی، سخن پاک خداوند. اگه ما دریابیم و خود را با آن سخن هماهنگ بسازیم، هر گام که در زندگانی برمیداریم، این گام برابر آن سامان آفرینش باشد، همراه با آهنگ آفرینش باشد، آنگاه ما دلیر و تازه روی و شادکام و خرم بر همه همستاران پیروز خواهیم. تا ما دلیر و تازه روی و شاد و خرم بر همه بدخواهان چیره گردیم. تا ما دلیر و تازه روی و خرم همه دشمنان را، چه دیوان، چه مردمان دروند، چه جادوان و پریان، چه کویها و کربهای ستمکار را شکستیم. سیاوش پسر کیکاووس برای گریز از زشتکاری های سودابه که در نشست های آینده به زودی به این داستان خواهیم پرداخت، از پدر میخواهد که او را در پایگاه فرماندهی به جنگ با تورانیان بفرستد که به مرزهای ایران دستیازی کرده بودند. در کوتاه زمان سپاه توران به دست ایرانیان که از فرماندهی سیاوش و کاردانی رستم بهره مند بودند در هم شکسته میشد. تورانیان به فرماندهی افراسیاب از در آشتی در میآیند. سیاوش که پهلوانی است بالا بلند و والامنش، پیشنهاد آشتی را میپذیرد، چرا که میداند آشتی بهتر از جنگ است. ولی 100 تن از فرزندان بزرگان توران را گروگان میستاند، تا چنانچه تورانیان پیمان شکستند و دردسری برای ایرانیان فراهم آوردند، همه گروگان ها به دست ایرانیان کشته بشوند. رستم جان پهلوان ایرانی پیام این پیروزی و داستان گروگان ها را به نزد کیکاووس میبرد. ولی کیکاووس خرد باخته بسیار خرد باخته تر از آن است که تن به چنین پیمان بسپارد. از این رو با خشمی برآمده است بدخویی به رستم چنین گفت: گیرم که اوی جوان است و بد نارسیده است به روی. گیرم که سیاوش یک جوان 14-15 سال است، ندانست. تو که خود پهلوان جهان دیده ای، چرا تن به چنین پیمان سپردی؟ چرا چنین پیمان بستی؟ چرا نجنگیدی؟ به نزد سیاوش فرستم کنون یکی مرد با دانش پرفسون، بفرمایمش کاتشی کن بلند، به بند گران پای ترکان ببند. پس آن بستگان را برای من فرست، آن گروگان ها را نزد من فرست، که سرشان بخواهم ز تنشان گسست. آن 100 تن گروگان را هم بفرست پیش من همه را بکشم. ببینید هیچ نگاه نمی کند این کیکاووس خرد باخته، این پتیاره، اگرچه پادشاه ایران است، ولی به گفته فردوسی اگر این تاج بر سر یک گوسپند می بود بهتر بود تا بر سر کیکاووس و کسانی مانند او. رستم پرورش دهنده و آموزگار سیاوش است. رستم میداند که سیاوش پیمان با افراسیاب را به هیچ بهایی نخواهد شکست. اگر آسمان بر زمین آید، زمین در هم فرو کوفته بشود، پیمان نخواهد شکست، چرا که سیاوش میداند شکستن پیمان شکستن اهورامزدا است و او چنین نخواهد کرد. این بیرون از کشکاری اوست. این درست است که افراسیاب دشمنی است فرومایه و زشتکار، ولی این هم درست است که
پیمان را نمی شود به دستاویز فرومایگی دشمن نادیده گرفت و شکست. چنانچه اهورامزدا به اشوزرتشت فرمود مبادا که پیمان بشکنی، نه آن پیمان که با یک دروند بسته ای و نه آن پیمان که با یک اشون بسته ای، چه پیمان با هر دو درست است، خواه با دروند و خواه با اشون. پس رستم به کیکاووس میگوید پادشاه ها، بزرگا، ز فرزند پیمان شکستن مخواه، مگر آنچه اندر خورد با گناه، نهانی چرا گفت باید سخن، سیاوش ز پیمان نگردد زبون. شاها من به تو میگویم، سخن درست به تو میگویم، حتی اگر فرمان بدهی جان از سیاوش که فرزند توست بستانی، سیاوش پیمان نخواهد شکست. نهانی چرا گفت باید سخن، سیاوش ز پیمان نگردد زبون. نکن این کارو. از پسر خودت، از فرزند خودت نخواه که پیمان شکن باشد. او هرگز چنین نخواهد کرد. چرا؟ از کجا میداند رستم این را؟ چون خواهیم دید که از همون روزگار شیرخوارگی خود رستم خواست از کیکاووس که این کودک را به من بسپار، من او را بپرورم، و چنین شد. پس سیاوش پرورش یافته در دامن رستم است، نه در دامن کیکاووس. اگر در دامن کیکاووس بزرگ میشد و میبالید، چه بسا که به همین آسانی، به آسانی آب خوردن پیمان میشکست. ولی چنین نشد خوشبختانه. اگرچه در داستان خواهیم دید که چه شد تا دفره این پیمانداری. ولی کیکاووس که سرشتی بیگانه با خوی و فرهنگ ایران شهری دارد، پیکی را به پیامبری به سوی سیاوش میفرستد که گروگانها را نزد من فرست تا به دست دشخیمان خود سر از تنشان جدا کنم و تو خود به جنگ با افراسیاب برخیز و کار تورانیان را یکسره کن. سیاوش مرد جنگ است، ولی نه مرد جنگی بی فرهنگ. او خود آینه تمام نمای فرهنگ ایران است. سیاوش میداند که کشتن زیستمندان کشتن زندگی و آزردن جان بخش است. خون بیگناهان را نباید ریخت، پیمان بسته شده را نباید شکست. جنگ برای کوتاه کردن دست دشمنان است، نه برای فزون خواستن و خون ریختن و نغمه شادمانی را از روی زمین برداشتن. ز کار پدر دل پراندیشه کرد، ز ترکان و از روزگار نبرد. همی گفت صد مرد گرد سوار، ز خویشان شاهی چنین نامدار. 100 تن از خاندان افراسیاب را گروگان گرفته است و خود افراسیاب به دست خود آنها را داده است. اکنون میگوید که همه نیکخواه و همه بیگناه، اگرشان فرستم به نزدیک شاه، مپرسد نیندیشد از کارشان. همانگه کند زنده بردارشان، به نزدیک یزدان چه پوزش برم. بد آید ز کار پدر بر سرم. چه کنم؟ اگر این 100 گروگان را بفرستم به پیشگاه پدر، آقا این پتیاره که پدر من است بیدرنگ همه را خواهد کشت. آنگاه من به درگاه یزدان چه پوزش برم؟ چه بگویم به خدا؟ سیاوش میداند که شکستن پیمان شکستن اهورامزداست یا شکست اهورامزدا و پیروزی اهریمن است و او مردی نیست که پشت به اهورامزدا کند و با شکستن پیمان خرسندی دل اهریمن را فراهم بیاورد. فرمان پدر و فرمان شاه را میتوان شکست، ولی پیمان را نمیتوان شکست. شما نگاه کنید اندازه پیمان شکنی، ارج پیمان شکنی
ارج پیمان را در نگاه ایران. فرمان پادشاه را میتوان شکست، آن هم چه کسی میشکند؟ نه یک سردار سپاه، نه یک بیگانه، پسر پادشاه. هم فرمان پدر است و هم فرمان پادشاه، هم پادشاه هست هم پدر. فرمان میدهد این بکن، این کار را انجام بده. سیاوش میگوید نمیکنم. سر از فرمان پادشاه و سر از فرمان پدر میتابد تا مبادا سر از فرمان خداوند بتابد، سر از فرمان مهر بتابد. مهر ایزد پیمان است و پیمان شکنان را در هم خواهد شکست. پس به افراسیاب میگوید، با افراسیاب پیمان بسته است. به افراسیاب میگوید ز پیمان تو سر نکردم تویی، اگرچه بمانم ز تخت مهی. اگرچه من بی بهره خواهم بود از تخت پادشاهی، چون پادشاه پدرم مرا به خود راه نخواهد داد. چرا که من فرمان پدر به جا نیاوردم. پدر میگوید که من گروگانهایی که از تو ستاندم بفرستم به پیشگاه او، همه را خواهد کشت. من چنین نخواهم کرد و اگر چنین نکنم، فرمان شاه و فرمان پدر به جا نیاورم، از پادشاهی بی بهره خواهم بود، چه بسا که جانم را خواهد ستاند. و اگر چه بمانم ز تخت مهی، یکی راه بگشای تا بگذرم. نمیتوانم برگردم به خانه. فرمان پادشاه را شکستم. با تو هم که پیمان بستم نخواهم جنگید. پس راه باز کن، راه به روی من بگشا، من بروم هر جا که اینجا نیست، بگریزم از بیداد پدر. یکی راه بگشای تا بگذرم، به جایی که کرد ایزد آبش خورم. هر کجا که خداوند خواست من اونجا خواهم رفت. یکی کشوری جویم من در جهان، که نامم ز کاووس ماند نهان. بروم هر کجا که اینجا نیست، نامم پنهان بماند از این پتیاره، از پدرم. ز خوی بد او سخن نشنوم، ز پیکار او یک زمان بقنوم. آقا از این همه بیداد او یک زمان بتوانم آرامش داشته باشم. میگوید راه بر من بگشا تا بروم به هر جا که بیداد پدر نیست، به جایی که فرمان شکستن پیمان در کار نباشد، در جایی که پدر نتواند به من بگوید پیمان که بستی بشکن، بادا که از ناراستکاری های پدر بیاسایم. افراسیاب با مهری پدرانه سیاوش را به توران فرا میخورد. آقا کجا میخوای بروی؟ پسر به این خوبی؟ اصلا تو پسر من هستی، بیا به کشور خودم. او را با بهترین گرامی داشت به خانه خود فرا میخواند و دختر خود فرنگیس را هم به همسری با او میدهد. ولی هنگامی که در پی دشمنشی های گرسیوز برادر افراسیاب آهنگ کشتن او میکند، میخواهد افراسیاب را بکشد، سیاوش را بکشد، در آنجا هم سیاوش برای پدافند از جان خود دست به جنگ ابزار نمیبرد. یاران او میگویند آها چرا این گونه خود را رها میکنی؟ دست به شمشیر برمیداریم تا ما زنده ایم نخواهیم گذاشت. سیاوش میگوید نه، من پیمان بستم که به هیچ روی با افراسیاب نخواهم جنگید. اکنون هم نمی جنگم. او پیمان میشکند، خب بشکند، ولی من که افراسیاب نیستم، من سیاوشم. دست به جنگ ابزار نمیبرد تا به هیچ روی پیمان با افراسیاب را نشکسته باشم، چرا که پیمان بسته بود که من با تو نخواهم جنگید. نمیدارم همیهنانم آیا میتوان با آسانی کرانه های پیدا و ناپیدای این اندیشه را دریافت؟ این یکی از پرفروغ ترین نمادهای فرهنگ ایران است که از داستانهای شاهنامه سر به اون کشیده است. ز پیمان نگردند ایرانیان، این سخن را دشمنان میگویند. ز پیمان نگردند ایرانیان، از این در کنون نیست بی‌مسیان. این گونه سخنها در شاهنامه همیهنانم برای خوشایند دلهای ما نیست،
اینها نمادهای درخشان از فرهنگ ورجاوند بنیاد ایران است و این همه از پرتو فروغ مهر است که ایزد پیمان و نگهبان پایبندی و پیمانداری است و پیمان شکنان را به سختی در هم می شکند. مهر افسون بر ایزد پیمان و راستکاری ایزد جنگ هم هست. مهر ایزد آشتی تنها نیست، ایزد جنگ است. آنکه رزماوران بر پشت اسب او را نماز برند و نیرومندی ستور و تندرستی خیش را از وی یاری خواهند. سواری که بر اسب سوار است می رود در میدان جنگ، نماز می گذارد مهر را. پس او چه می خواهد؟ تندرستی خود و تندرستی اسبش را یاری می خواهند تا دشمنان را از دور نتوانند، دشمنان او را از دور نتوانند شناخت، تا هماوردان را از کار باز توانند داشت، تا بر دشمنان کینتوز بداندیش چیره توانند شد. مهر در میان دو سپاه هماورد ناگهان پدیدار می شود. ببینید نگاه نمی کند، باز یک بار دیگر نگاه نمی کند که این سپاه ایران است، آن سپاه توران است، این سپاه ایران است، آن سپاه روم است. نگاه نمی کند. دو سپاه با یکدیگر می جنگند و مهر ناگهان در آنجا خود را نشان می دهد. ببینید چه می کند. بازوان و چشمان جنگاورانی را که دروغ گفته باشند از هر سو نگاه نمی کند. آقا من ایرانی هم، میگه باشه دروغ گفتی. آقا من ایرانی هم، خب باشه پیمان شکستی، تو گناهکاری. آن دیگری را بر من چیره می کند. چرا؟ آن دیگری راستکار بود. آن دیگری اگرچه در سپاه دشمن بود ولی آدم خوبی بود، راستکار بود، پیماندار بود. آن که پیمان شکسته باشند، که ناراستکاری کرده باشند، که دغاکاری و ناسپاسی کرده باشند، همه را از کار میاندازند. گوشهاشان را ناشنوا، چشمانشان را نابینا و پاهاشان را ناتوان می کند تا در چنگ هماورد پرزور گرفتار آیند. اسبان مهر دروجان، یعنی کسانی که به مهر دروغ گفته باشند و پیمان شکسته باشند، در زیر بار سوار خیره سری کنند. آقا اسب فرمان برداری نمی کنند و از جای خود بیرون نیایند. اسب تکان نمی خورد. چرا؟ چون سوارش دروغ گفته است، سوارش پیمان شکسته است، سوارش آدم نیکسرشتی نیست، بد است، از جنس خامنه‌ای است. اگر بیرون آیند به پیش نتازند، یعنی اگر اسبان هم بیرون آیند از ستورگاه به پیش نتازند و در تاخت جست و خیز نکنند. از فراوانی گفتار زشت که شیوه دشمن مهر است، نیزه ای که دشمن مهر پرتاب کند بازگردد. آقا نیزه پرتاب می کند برمیگردد به خودش. از فراوانی گفتار زشت که شیوه دشمن مهر است، اگر هم دشمن مهر نیزه ای را خوب پرتاب کند و آن نیزه به تن همستار برسد، آسیبی بدون نرسد. این کار مهر است. دشمن را یاری میرساند و آن سرباز، آن رزمنده بدکار را اینگونه پادافره میدهد و نگاه نمی کند به اینکه این از سپاه ایرانی است، آن سپاه تورانی است. تنها به یک چیز نگاه میکند. کدام یک از این دو تن که با یکدیگر در نبردند، پیماندارند، راستکارند، راستگویند، بهمنشند. اگر تورانی است او چیره خواهد شد، اگر ایرانی است این دیگری چیره خواهد شد. پس شرط یگانه سامی پیروزی در جنگ این است که اندیشه و گفتار و کردار نیک داشته باشه. ز فراوانی گفتار زشت که شیوه دشمن مهر است. گفتار زشت، دشنامگویی، بدگویی، دروغگویی، زشتگویی، خیانت پیشگی، همه این کارهای دشمنان مهر، نه یاران مهر. ما یاران مهر هستیم. یعنی چه؟ اگر من یار مهر هستم یعنی چه؟ خویشکاری من چیست؟ پیمانداری، راستکاری، بهمنشی،
سخن راست گفتن، شادی پراکنی، مهرورزی، دادگری، اینهاست. اگر چنین باشد من در سپاه مهرم و اگر چنین نباشم من دشمن مهرم. خب باد نیزه ای را که دشمن مهر پرتاب کند باز کرد. آقا چرخ و فلک و ابر و مه و باد و خورشید همه در کارند تا حتی اگر نیزه ای را خوب پرتاب کرده باشد باد به خودش برمیگرد. ای مهر، ما را که از مهر دروجان نبوده ایم، ای گرانمایه، ما که سربازان تو ایم، از نیاز، از همه نیازها برهان. ببینید چه نیایش زیبایی است. چرا چنین نیایش نکنید؟ ما را از این نیازها برهان. تو می توانی که بیم و هراس را بر پیکرهای مهر دروجان چیره کنی. تو می توانی بدان هنگام که خشمگین می شوی نیروی بازوان، توان پاها، بینایی چشمها و شنوایی گوشهای مهر دروجان را باستانی. همه کسانی که دروغ گفتند، همه کسانی که زشتکاری کردند، خونهای بیهوده بر زمین ریختند، تو می توانی همه را پاهاشان از کار بیندازی، گوشهاشان ناشنوا کنی و چشمانشان نابینا. یک نیزه برنان و یک تیر پرنان هیچ یک بدان کس که مهر آن مهر 10,000 دیده با مهر 10,000 دیدبان توانای از همه چیز آگاه نافریفتنی را پاک نهادی یاوری کند نرساند. یعنی اگر 1000 نیزه بفرستی بیاندازی به سوی یک پیرو مهر، هرگز به دو آسیبی نخواهد رساند. آن مهر ژرفبین را، آن رد توانا، پاداش بخش، زبان آور، نیایش گذار، بلند پایگاه، بختیار و تن منصره را، تن پاک، تنش پیام خداوندی است، تنش سراسر پاک است. آن که دیوان را سر بکوبد، آن که بر گناهکاران خشم گیرد، آن که به مهر دروجان کین ورزد. ببینید این ایزدی است که کین هم می‌ورزد ولی به مهر دروجان، به پیمان شکنان. آن که پریان را به تنگنا درافکند، آن که اگر مردمان مهر دروج نباشند کشور را نیرویی سرشار بخشد. آقا ملت ایران، میخواهید کشورتان سرشار است این همه داده های آسمانی باشد؟ آسمان مثلا ملکوت نیست، بلکه آسمان خورشید است و سپهر. میخواهید راستکار باشید، به فرهنگ خود بازگردید. ببینید آنکه اگر مردمان مهر دروج نباشند، مردمانی که پیمان نشکنند و دروغ نگویند و راستکار باشند، کشور را نیرویی سرشار بخشد. آنکه مردمان سرزمین دشمن را به راه راست رهنمون نشود و فر را از آن سرزمین برگیرد. از کدام سرزمین؟ نگاه کنیم امروز هم میهنانم چرا فر از ایران گرفته شده است. یک دم از خود بپرسیم. من در پی این خرافه ها نیستم، ولی از خود بپرسیم چه شد که فر ایران از ایران گرفته شد؟ آیا نه در پی بدکاری های خود ما؟ آیا امروز زمان نرسیده است که هر یک از ما از خویشتن خود بیاغازیم؟ هر یک از ما در آینه به خود بنگریم، زشتی ها از خود دور کنیم و هر یک از ما در راستکاری از دیگری پیشی گیریم. آنگاه فر به سرزمین ما باز خواهد گشت و پیروزی از آن ما خواهد. آن که از پی دشمنان بینیروی پدافند بتازد و 10,000 زخم بر ایشان فرود آورد. دشمنان ما را 10,000 زخم بر آنها فرود آورد. اگر ما مردمانی نیکسرشت بشویم، اگر به جای دشنام گفتن به یکدیگر با دشمن بستیزیم. نگاهی بیاندازید به این اپوزیشن برون مرز، ببینید که چه بلایی بر سر ما آوردن. به جای رزمیدن با سپاه اهریمن چه میکنن با یکدیگر؟
آنگاه چشم آن داریم که کشور آزاد کنیم. به راستی جای شرم است، بسیار بسیار برای ما مردم. باید بشرمیم از شرم کردار خویش. آن مهر 10,000 دیدبان از همه چیز آگاه نافریفتنی، آن که هر پیمانی را از گفتار به کردار درآورد، هر پیمانی را از گفتار به کردار درآورد، آن که سپاه بیاراید، آن که دارنده 1000 گونه چالاکی است، آن که شهریاری توانا و داناست، آن که جنگ را برانگیزد، آن که جنگ را استواری بخشد، آن که در جنگ پایدار ماند و رده‌های دشمن را از هم بدرد، آن که رزماوران را در هر دو بال آوردگاه پراکنده و پریشان کند و از بیم او در دل سپاه دشمن خونخوار لرزه درافتد. اوست که میتوان دشمن را پریشان و هراسان و پریشان کند. اوست که میتواند سرهای مهر دروجان را از تنهاشان فرو افکند. مهر دروجان، یک بار دیگر میگویم، کسانی که به مهر دروغ میگویند، کسانی که پیمان میشکنند، کسانی که پشت به ارزش‌های میهنی میکنند، کسانی که به کشور خیانت میکنند، همه اینها مهر دروجند. سرهاشان از تنهاشان فرو افکند. سرهای مهر دروجان از تنهاشان جدا شود، خانه های هراس انگیز ویران شود و از مردمان تهی ماند. آن خانه هایی که مهر دروجان و دروندان و کشندگان اشونان یعنی پاکان در آنها به سر میبرند هراس انگیز است. تیرهای به پر شاهین نشانده مهر دروجان هر چند که زه کمان را خوب بکشند و آنها را تند به پرواز درآورند، اگر مهر فراخ چراگاه خشمگین و آزرده باشد و با خوشنودی او نکوشیده باشند به نشان نرسد. شما تیر در کمان بگذار، به بهترین شیوه رها کن، به نشان نخواهد رسید، پیروز نخواهی شد در میدان جنگ. نیزه های خوب نوک تیز و بلند دستی مهر دروجان هر چند که آنها را به نیروی بازوان پرتاب کنند، اگر مهر فراخ چراگاه خشمگین و آزرده باشد و به خوشنودی او نکوشیده باشند به نشان نرسد. دشنه های خوب مهر دروجان که به سر مردم نشانه گیرند، اگر مهر فراخ چراگاه خشمگین و آزرده باشد و به خوشنودی او نکوشیده باشند به نشان نرسد. یعنی چه میخواهد بگوید؟ همه کوشش شما برای پیروزی در میدان نبرد به فرجامی خوش نخواهد رسید اگر مهر با شما بر سر مهر نباشد. و مهر تنها یک جا با ما مردم ایران بر سر مهر خواهد بود، آنجا که با یکدیگر مهربان باشیم، آنجا که به یکدیگر دروغ نگوییم، آنجا که به پشت به ارزش‌های میهنی نکرده باشیم، آنگاه که در دادگستری، در شادی پراکنی، در پیشبرد ارزش‌های نیک بکوشیم، دست در دست یکدیگر با هم مهربان باشیم، آنگاه ما رو به پیروزی خواهد رساند. وگرنه گرزهای خوب پرتاب شده مهر دروجان، شما بهترین گرزها را داشته باش و خوب پرتاب کن که بر سر مردمان نشانه گیرند، اگر مهر فراخ چراگاه خشمگین و آزرده باشد و به خوشنودی او نکوشیده باشند به نشان نرسد. مهر فراخ چراگاه خود را آماده نگاهداری کند، از پشت سر پشتیبانی کند، از روبرو یاری کند و همچون دیدبانی نافریفتنی به هر سو نگاه افکند. این چنین مهر 10,000 دیدبان دانای توانای نافریفتنی آماده پشتیبانی از کسی است که نیک اندیشانه او را یاری کند. نامآوری که اگر خشمگین شود در میان جنگاوران دو سرزمین جنگجو به زیان سپاه دشمن خونخوار، به ستیزه بارده های برزم در آویخته دشمن اسبان فراستون برانگیزد. اگر مهر به زیان سپاه دشمن
در میان جنگاوران دو سرزمین جنگجو اسپان فراخسون برانگیزد، آنگاه دستهای مهردروجان را از پشت ببندد، چشمهای آنان را برآورد، گوشهای آنان را کر کند و استواری پایهای آنها را برگیرد، بدانسان که کسی را یارایی پایداری نماند. چنین شود روزگار این سرزمین ها و این جنگاوران اگر از مهر فراخ چراگاه روی برتابند. بیایید همیهنانم، بیایید ما از این مهر فراخ چراگاه روی بر نتابیم، روی بر نگردونیم، بازگردیم به سوی این مهر. مهر چیست؟ اینجا من از آفتاب، از پرتو خورشید سخن نمیگویم، از اوستا هم سخن نمیگویم. مهر نماد فرهنگ ایران است، منش ایرانی. حالا منش ایرانی چیست؟ راستگویی، پیمانداری، پاسداری از ارزش‌های نیک فرهنگ ایران شهری، گرامی داشت جان، گرامی داشت زندگی، گرامی داشت زن، گرامی داشت خانواده. این هاست فروزه های فرهنگ ایران شهری، نه در پی یکدیگر توطئه چیدن ها. از آن پس که از فرو رفتن خورشید به فراخنای زمین پای نهد، هر دو پایانی این زمین پهناور گویسان دورکرانه را بپساود و آنچه را در میان زمین و آسمان است بنگرد. دارستی چه شد؟ یک بار دیگر اینو با هم نگاه کنیم. افشین جان نگاه کن. هر دو پایانی این زمین پهناور گویسان دورکرانه را بپساود و آنچه را در میان زمین و آسمان است بنگرد. گردی زمین را از اوستاس میخوانم ها، چند هزار سال پیش میگویند، نمیدونم گالیله دانست که زمین گرد است. آقا هر دو پایانی این زمین پهناور گویسان دورکرانه را بپساود، یعنی لمس کند و آنچه را در میان زمین و آسمان است بنگرد. گرزی صد گره و صد تیقه، این تیقه خورشید را میگوید. چه زیباست این سخن. من بسیار اندوهگینم که در سامه ها اینها رو میخوانم که اون آرامش بایسته ندارم، وگرنه اینها رو خودتان بخوانید و زیبا بخوانید، ببینید چه اندازه ادب، چه ادبساری زیبایی، چه باشکوه است. گرزی صد گره و صد تیقه بر دست گیرد و به سوی مردان همستار نشانه رود. همستار یعنی با هم در ستیز هستند، در برابر یکدیگر هستند، هماورد هستند. نشانه رود و آنان را از پای درافکند. گرزی از فلز زر ریخته، گرزش زرین است، همین زرین پرتو خورشید. گرزی از فلز زر ریخته و از زر سخت ساخته که استوارتر و پیروزبخشترین رزم ابزار است. یعنی برتر از این جنگ ابزاری در جهان آفرینش نیست. پرتو خورشید، این زرین پرتو خورشید، هیچ چیز گرامی‌تر از آن نیست. اهریمن همه تن مرگ در برابر او به هراس افتاد. دیو خشم نیرنگ باز مرگ ارزان در برابر او به هراس افتاد. بوشاسپ به دراز دست در برابر او به هراس افتاد. همه دیوان پنهان و دروندان ورنه در برابر او به هراس افتند. مبادا که ما خود را به ستیز مهر خشمگین فراخ چراگاه دچار کنیم. یعنی مبادا کاری کنیم که این مهر از ما هم به خشم آید. ای مهر فراخ چراگاه، مبادا خشمگینانه بر ما زخم فرود آوریم. تو که از نیرومندترین ایزدان، دلیرترین ایزدان، چالاکترین ایزدان، تندترین ایزدان و پیروزمندترین ایزدان پدیدار بر این زمینی، ای مهر فراخ چراگاه. ببینید این همه نیایش و ستایش زیبایی در برابر پرتو زرین خورشید. مهر بخشنده تاج و تخت شهریاری است. در بینش ایرانی در همین اوستا نگاه میکنیم که پادشاهانی که تاج و تخت خود را از مهر ندارند،
تاج و تختشان بر باد رفتنی است. باید این تاج از دست مهر بستانند. یعنی چه؟ آماج سخن من این نیست که بروند به درگاه خورشید بگویند ای خورشید به من تاج بده. منش آنها، اندیشه آنها، کنش آنها، کردار پادشاه و شهریار باید در راستای آیین مهر باشد، در راستای راستکاری، پیش بردن جهان به سوی بهترین ارزش‌ها، بالامدن جهان آنچنان که خورشید می‌کند با زمین. اگر شهریار چنین باشد تاج و تخت خود را از مهر دارد. نگاه کنید، مهر ایزد مینوی بخشنده شهریاری، آن ایزد مینوی بخشنده فر به سوی همه کشورها روان شود. آن ایزد مینوی بخشنده شهریاری به سوی همه کشورها روان شود. او کسانی را پیروزی بخشد و پارسایان دین آگاهی را زبردستی دهد که با زور بستایندش. زور گفتم پیشکشی های آبکی است که میبرم به پیشگاه در نیایشگاه مهر، در همین شاه چراغ که امروز شده است یکی از نیایشگاه های مسلمانان، ولی همین شاه چراغ خودمان در شیراز یکی از نیایشگاه های مهر بود. در آنجا مهر را می ستودیم و گاه با پیشکشی ها می رفتیم. پیشکشی ها چه بودن؟ گاهی پیشکشی های مانند شربت ها بودن، گاه شاخ های نوبریده از درخت، ولی خوراک هایی هم می بارندن در اونجا می گذاشتن، دیگران می آمدن اون خوراک ها برمی داشتند و می خوردن. این سنگ نگاره که خواهید دید که از روزگار ساسانیان در تاکبستان که به امروز میگوییم تاقبستان برای ما به جا مانده، تاج ستانی اردشیر دوم نهمین شاهنشاه ساسانی را نشان می‌دهد. اردشیر دوم با دست راست زرفین روبانداری یا حلقه روبانداری را که نشان شهریاری است از اهورامزدا دریافت می‌کند. مهر در سوی راست او با شمشیر آهیخته در دست که نشان جنگاوری اوست با پشتیبانی ایستاده و اهریمن در زیر پای آنها افتاده است. برخی مهر را در این سنگ نگاره زرتشت پنداشتند، ولی پرتو خورشید بر پیرامون سر او جایی برای این گونه پندارهای نادرست بر جای نمی‌نهد. افسون بر این که زرتشت هرگز شمشیر نکشید و جنگاور نبود. اردشیر دوم در سنگ نبشته خود پس از ستایش اهورامزدا از ایزدبانو ارتویسارا آناهیتا و از بقمهر یاد کرده و می نویسد: به یاری اهورامزدا، آناهیتا و میترا، ناهید و مهر، فرمودم که این آپادانا ساخته شود. اردشیر سوم نیز پس از ستایش اهورامزدا می نویسد: باشد که اهورامزدا و بقمیترا، مهر ایزد، بقمیترا، بق همان است که امروز ما میگوییم ایزد یا خداوند. بغداد هم از همین واژه برخواسته است. بغداد یعنی خدا داد، جایی که خدا اون را داد. بق وزرک اهورامزدا حیث حیات برتی یحوا. باشد که اهورامزدا و بقمیترا، مهر یا همون مهر ایزد، مرا و سرزمینم را و هر آنچه من ساختم را بپاید. نویسندگان یونان و روم این ایزد جنگازمای ایرانی را به جای مارس و آرس پروردگار جنگ اونجا بود به نام خودشان میترس نوشتند به گونه خودشان. نگاره میترا خدای جنگ در روم را هم در همینجا نگاه کنید، به شما نشان میدهم. میرسیم به مهر در چهره‌های فلکی، گردونه مهر. برخی از پژوهندگان سرچشمه باور به مهر و گردونه مهر در میان ایرانیان و هندوان باستان را دو چهره فلکی خرس بزرگ و خرس کوچک دانستند. دب اکبر و دب اصغر، خرس کوچک و خرس بزرگ.
از این دو چهره فلکی در نوشته های پهلوی با نام هفتورنگ مهین و هفتورنگ کهین یاد شده و تازیگویان آنها را دب اکبر و دب اصغر میگویند. پیرامون 5000 سال پیش ستاره کفتار در چهره فلکی اژدها، میخ یا قطب آسمانی زمین بود. این ستاره در میانه دو چهره فلکی خرس بزرگ و خرس کوچک جا داشت. این دو چهره فلکی در هر شبانه روز یک بار به گرد آن میچرخیدند. گردش این دو چهره فلکی همراه با گردش اژدها نگاری چلیپا یا صلیب شکسته را در آسمان پدید می‌آورده است که آن را همان گردونه مهر دانستند. از آنجا که مهر شاه ستارگان بوده و از دید بیننده زمینی همه ستارگان و چهره‌های فلکی به گرد او میچرخیدند، آن را سامان بخش هستی و ریتم کیهانی و نگهبان هنجار آفرینش و سازوکار جهان می‌شناختند و سپستر او را ایزد روشنایی و راستی و پیمان و مهرورزی هم به شمار آوردند. چنانچه در ریگودا آمده است: باشد که ما از مهر سپنتای او برخوردار شویم و از مهربانی فراوان او بهره‌مند باشیم. این هم آرزویی است که می‌خواهیم بهره‌مند بشویم از پرتو خورشید. گردونه مهر که در هستی شناسی ایرانی نماد آشتی و مهر و پیمانداری و باروری بود، در آلمان نازی نماد جنگ و خونریزی و فزونخواهی و برتری جویی شد. در اینجا گردنبندی با نشان گردونه مهر یا چلیپای شکسته، صلیب شکسته که در گیلان یافت شده است رو به شما نشان می‌دهیم. نام اژدها برای یک چهره فلکی در بسیاری از داستان‌های کهن جهان، از داستان سیامات بابلی بگیرید تا نبرد فریدون با ضحاک ماردوش و نبرد گرشاسب و سام نریمان و رستم با اژدها و نبرد بهرام گور با اژدها در شاهنامه، تا نبرد واگاهن یا همون بهرام ارمنی، ایزد جنگ و پیروزی در داستان‌های ارمنی، و کشتن اژدها به دست سنت جورج و داستان‌های چینی و مصری و دیگر مردم جهان دیده می‌شود. فرانمای ستارگان این چهره فلکی بدون شک یادآور اژدهاست. میرسیم به چنبر یا زرفین مهر یا همون که به نادرست میگوییم حلقه. زرفین مهر نزدیک به 5000 سال پیش، هنگامی که ستاره کفتار از پیکر فلکی اژدها دور می شود، گردش آن از دید بینندگان زمینی به ریخت یک چنبر یا یک حلقه دیده می شود. بسیاری از پژوهشگران این گردش چنبری را سرچشمه پیدایش آیینی به نام چنبر مهر یا چنبر پیمان دانستند که هنوز هم در پیکر انگشتری بر دست زن و شوهرها نشان پیمان دیده می شود، همون که میگوییم حلقه ازدواج. از همین پیمان مهر است. واژه ماندالا در ریگودا و دیگر نامه‌های سانسکریت همان گوی و چنبر است. در اینجا باز نگاه میکنیم چنبر پیمان در دست ایزد مهر، سنگنگاری میترا در نمرود در آناتولی خاوری سده یکم پیش از آیش. چنبر پیمان در دست راست فروهر نشان پیمان آدمی با هستی و هستی بخش اهورامزدا چنبر شهریاری را به اردشیر ساسانی می‌دهد. ببینید هر یک از این چنبرها که می‌بینیم در این سنگنگاره ها که به شما نشان داده می‌شود، این آرش هایی را که گفتم برساند. در اینجا میرسیم به 7 گامه رسایی در آیین مهری. ولی چون هم من خسته شدم و هم زمان بسنده برای نشان دادن این 7 گامه رسایی یا 7 دانش پایه در آیین مهری نخواهیم داشت،
با پروانه شما و افشین گرامی دنباله سخن را بگذاریم برای نشست آینده تا بپردازیم به 7 گامه رسایی یا 7 دانشپایه در آیین مهری. هنگامی که من میخواستم یا شما میخواستید بروید به این دبستان، این آیین را بیاموزید و بیاموزیم، چگونه گام به گام یه بایست فرا میرفتیم. از همونجا ساخته شدن 7 خان رستم، 7 خان اسفندیار و 7 های دیگر، ولی آغازش همین 7 پایه یا 7 دانشپایه آیین مهری است. افشین جان اگه پروانه بدهی بگذاریم برای نشست آینده، دامنه سخن بسیار فراخ خواهد. بله بسیار عالی. و دیگه مثلا فکر کنم به هر حال همه کسانی که این برنامه رو دنبال میکردن فکر میکنم منتظر این بخش هستن که این 7 پایه رو بشناسن که از سرباز شروع میشه و با پدر تموم میشه. درسته؟ پدرم. بله. و در ضمن شما ابتدای برنامه تقریبا اوایل برنامه فرمودین که کاش میتونستیم بهتر بخونیم. خیلی به هر حال ما لذت میبریم از خوانش شما، خیلی بسیار زیباست. فکر نمی‌کنم کسی بتونه مثل شما بخونه این چیزا رو. همین هم اوستا رو هم شاهنامه رو. و سپاسگزارم، ما خوشحالیم، خوشبختیم از اینکه شما رو داریم و خوانش شما رو هم داریم. سپاس بیکران از مهرتون. بسیار بسیار سپاسگزارم از تا نشست آینده که میپردازیم به این 7 دانشپایه در آیین مهری. همه شما فرزندان پاکسرشت میهن اهورایی را به خداوند جان و خرد میسپارم. سپاسگزارم. روزگار بدرود.